خبرنگاران افغان در تبعید اکثرا با چالش‌های اقتصادی، اجتماعی و مدارک قانونی روبروند. ده‌ها خبرنگار افغان که بعد از سقوط کامل افغانستان به دست طالبان و روی کار آمدن امارات اسلامی و پاکستان فرار کردند، به علت عدم توجه به درخواست پناهندگی از سوی کشورهای مهاجرپذیر و نهادهای حامی خبرنگاران با مشکلات فراوانی روبرو شدند. شماری از خبرنگاران تبعید شده در اسلام آباد پاکستان که افغانستان را به خاطر زنده ماندن ترک کردند، به این باور هستند که همه خبرنگاران در کشورهای سومی در شرایط سخت زندگی قرار دارند که نبود منابع درآمدزا، مشکلات‌های اجتماعی و اقتصادی، از همه مهمتر روشن نبودن سرنوشت خود و خانواده‌هایشان برایشان سخت آزاردهنده است. محمد جان تمکین، یک تن از این خبرنگاران که در پاکستان تبعید شده است، ضمن اشاره بر چالش‌های موجود فرارای خبرنگاران از جمله بیکاری، ختم شدن دوره قانونی ویزا، روشن نبودن آینده خود و فرزندان، بازماندن آنان از درس و تعلیم، از نهادهای حامی خبرنگاران و کشورهای مهاجرپذیر شاکی به نظر می‌رسد. بعدا مشکلات تمدید ویزا است. زمانی که شما ویزا نداشته باشید، طبیعی است که در هیچ مرجع رسمی کار شما اجرا نمیشه. مشکلات اجتماعی بردان خلق میشه. شما نمیتونید مکانی را به کرایه بگیرید تا زمانی که ویزا شما تمدید میشه. و از همه بدتر بی سرنوشتی و حالت دگرگونی افکار خود ذهن خبرنگار است که با این مسائل درگیر میشه و وقتا فوقتا این از داخل به حساب میخوره و زندگیش دگرگون. ضمن نبودها و کمبودها، عنایت الله امید، یک تن دیگر از خبرنگاران، میگوید که مدت 4 ماه شده است از افغانستان به پاکستان آمده است. ده‌ها ایمیل به کشورهای مهاجرپذیر که ویزای بشردوستانه برای افراد آسیب پذیر وعده کرده بودند و نهادهای مددرسان ارسال کرده است، اما تاکنون هیچ جواب مثبت از سوی آنان به خاطر روشن شدن سرنوشت و شامل شدن آنان برای پروسه انتقال را دریافت نکرده است. خواستار رسیدگی فوری و درخواست پناهندگیشان از سوی کشورهای مهاجرپذیر شده است. از آنان می‌خواهد که به وعده‌های خود عمل کنند و به مکان امن انتقال یابند. اساس یک برنامه بین‌المللی به کشورهای سوم رفته و ما وعده‌های شده بود. وقتی که در افغانستان زندگی ما در خطر بود، برای ما گفته شده بود که اگر در کشورهای سوم شما برید، ممکن است که کار شما پروسس شود، پیش بره و انتقال صورت بگیرد. اما متاسفانه که اینمی پروسه بسیار بطیء و کند پیش میره و آنچه که وعده شده بود او عملی نمیشه. بعد از سقوط نظام جمهوریت در 24 ماه اسد سال 1400 و روی کار آمدن حکومت طالبان، صدها خبرنگار و کارمندان رسانه‌ای از افغانستان به بیرون از کشور انتقال شدند. اما همچنان صدها خبرنگار دیگر در کشورهای همسایه و منطقه در حالت بی‌سرنوشتی به سر میبرند. نصیر احمد بهروز، اسلام آباد، پاکستان.